عزیز، امروز ما شما درباره ECG یک ویدیوی یا یک لکچر نوی رو میگیریم. در لکچرهای قبلی ما درباره ماشین ECG، درباره کاغذ ECG، اهمیت کاغذ ECG، خانه هایی که در اون موجود است و جریان های ثبتی که ECG اصلا یک الکتریکال ایونت کاردیاک سایکل است، او را ثبت میکنه و باز در یک گرافی رسامی میشه، یعنی همین کاردیاک سایکل رسامی میشه. اهمیتش دمی است. اهمیت ECG درباره دیپولاریزیشن، درباره ریپولاریزیشن صحبت کردیم. امروز درباره یک موضوعی که بسیار مهم است، موضوعی است که اصل و جان گپ کل ECG، خصوصا ترسیم ECG در امین و گفته است، او را ما شما میخوانیم. من یک رسمه که کوتاهی میکنم که ما شما در این موضوع انشاءالله سست داخل شویم. بخیر. اگر شما تو فرض کنیم، اگر تو ما فرض کنیم که یه left atrium است و یه right atrium است، فرض کنیم تو ما شما کلش رو نوشته کنم، اگر کلش بود تو خوب بسیار کار نیک میشه، بسیار کار نیک. در بین از اینها ما شما از نظر جریان برقی میفهمیم که یک عایق موجود است، یا عایق بازی جای والف میتر عایق موجود است که رو والف بر ما شما والف دادن، بعدش یه عایق موجود است که جم والف دادن، عایق موجود است که بر ما شما والف دادن، ای با هم وصل، ای هم وصل، ای را هم ما شما اگه وصل بسازیم، عایقا در بینش موجود است و اینجا اسنورد موجود است و در این ناحیه هم ببخشید اوینورد موجود است و این ناحیه هم اسنورد موجود است. یعنی اسنورد سیاله را تولید میکنه، اسنورد سیاله جریان برقی را تولید میکنه. این جریان برقی توسط کاندکشن سیستم که به نام کاندکشن پاتوی یاد میشه به ایوینورد میرسه و همچنان به لفت اتریوم میرسه. ای رایت اتریوم است، ای لفت وینتریکل است، لفت وینتریکل، رایت وینتریکل است، کمی سایز ها فرق کده زیاد اهمیت نداره. لفت اتریوم است، لفت رایت اتریوم است و همچنان همین جریان برقی به حجره حجره از این انتقال پیدا میکنه. شو فکر کنید اینجا حجرات بسیار زیاد حجرات است، ما شما تو این را من کمی کلان کلان نمیشته کردیم، فکر کنم که جرات از این کلم بیشتر از بیشتر از بیشتر از بیشتر از برای از هم انتقال پیدا میکنه، به همین شکل در اینجا در این نواحی انتقال پیدا میکنه. در ابتدا ما شما میفهمیم که سطح بیرون حجره، ما شما میفهمیم که اگر اینجا یک حجره داشتیم سابق که را من صرف میخوام به یادواری کنم، در این جنبه تو این نمیشته کنم که ما شما در حجره در حالت ابتدایی که داشتیم بیرونش مثبت، داخلش هم منفی و بعدش یک الکتریکل ایونت یعنی اسنورد یک سیاره تولید میکنه. وقتی که سیاره تولید میکنه، انرژی چارج در یک حجره از مثبت شدن به طرف منفی شدن میره، منفی میشه، این منفی میشه، این جریان کتازی جریان برق برقرار میکنه، یا این تو اگر نمیشته کنیم این مثبت است، این مثبت است، این منفی میشه، این جریان کتازی جریان برق برقرار میکنه، این منفی میشه، این کتازی جریان برق برقرار میکنه و جریان برق هم از منفی به طرف مثبت است، یعنی از این طرف به این طرف مسیر جریان برق است. این در هر حجره از این تغییر میکنه، یعنی اتو میگم حال حالت نرمال است، این مثبت است، این مثبت است، سطح بیرون مثبت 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 مثبت، در هر جای مثبت، دو دو مثبت بزنم که کمی فهمیده شما، مثبت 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 یا مثبت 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 به می شکل مثبت مثبت. وقتی که اس نود سیاله را تولید میکنه و به ای وی نود میرسه، دوم مهمترین مسئله که از ای عایق است از نظر جریان برقی، جریان برقی بین اوزینات و بوتینات تنها راه وصل جریان برقی وینورد است
اینجا قطع است، یک دیگر جریان برقی را انتقال دادن نمیتونه. تیر ما شما گفتیم که یک فایبر اسکلتال است، یک ساختمان است. آلی یک سنول برق تولید کرد، یعنی حجره از حالت رستینگ ممبران، حجرات مایوکارد و زینات به طرف دیپولاریزیشن میره. معناش ایست که منفی بشه. فرض کنین اینی چارج منفی شد، این منفی که تزی مثبت رابطه جریان برقی برقرار کرد، این جریان منفی شد، این کتازی برقرار میسازه، این منفی شد، این کتازی جریان برقی منفی، این منفی شد، این کتازی، این منفی شد، این کتازی، این منفی شد، این کتازی، این منفی شد، این کتازی جریانات برقی برقرار شد، این منفی شد، این کتازی جریان برقی، این منفی شد، این کتازی جریان برقی برقرار شد. عین چیز در اینجا، این منفی شد، این کتازی جریان برقی برقرار شد، این منفی شد، این کتازی جریان برقی برقرار شد، این منفی شد جریان برقی، منفی شد جریان برقی، منفی شد جریان برقی برقرار شد. چیزی که مهم است در اینجا شما ببینین با سطح ها جریان برقی ایجاد شده. سطح ها جریان برقی که مسیرهای مختلف دارند. یعنی تو اگر ما مثال بتیم، یک جریان برقی تو است، یکیش به این شکل است، یکیش به این شکل است، یک جریان برقی به این شکل است، یکیش به این شکل است، یکی به این شکل است. ECG مجموعه یا ماشین ECG یا کامره های ECG مجموعه این جریانات برقی را ثبت میکنه. از این خاطر این جریانات برقی را ما شما به در قانون فیزیک به شکل وکتور قبول میکنیم. یک قانون وکتور ما شما باید کمتون بفهمیم، بعد از او بازی مسئله را میفهمیم. ما میخوام اینجا یادآوری کنم. این تو یک مسئله است. اگر یک حجره است منفی مثبت، جریان برقی از منفی به طرف مثبت میره. اگر شما یک حجره اینجا داشته باشین، یعنی یک جریان برقی اینجا داشته باشین به این شکل باشه و یک حجره اینجا داشته باشین به این شکل باشه و جریان برقی از این منفی مثبت به این شکل باشه، فلحاظ شما دو تا وکتور دارید، دو تا وکتور دارید، همین شکل سه تا چهار تا. در قانون جمع وکتورها یا حاصل جمع وکتورها ما شما معادلات مختلف داریم که کمی صرف ما یادآوری میکنم، زیاد اهمیت نداره که خیلی فکس حفظ کنید، صرف یادآوری میکنم. اگر دو وکتور، این وکتور فکر کنید یک سانتی متر است، سه سانتی متر است، یک وکتوری که دو سانتی متر باشه، این وکتور که تزی وکتور موازی و همجهت است، این وکتورها با هم جمع میشه. وکتوری که مجموعه از این ما رسم میکنیم وکتور 5 سانتی متری است. اگر ما این وکتور را داشته باشیم مگر مسیرش متفاوت باشه، به این شکل باشه، مثلا این 1 سانتی متر باشه، این 3 سانتی متر، این 3 سانتی متر که 1 سانتی متر منفی میشه چون مسیرها متفاوت است. وکتوری که بر ما رسم میشه 2 سانتی متر است. مگر اگر ما یک وکتور داشته باشیم مسیرش به این شکل باشه، 3 سانتی متر باشه، یک وکتور دیگه داشته باشیم به این شکل، این 4 سانتی متر باشه، این ما بخوایم جمع کنیم، این جمع کرده نمیتونیم چون موازی نیست. بس برای ازی در قانون فیزیکی، درس فیزیک است، باز ما شما این به این شکل این وکتور را میاریم در اینجا در نهایت ازی قرار میدیم، باز که تزی یک موازی رسم میشه، باز که تزی یک موازی رسم میشه، باز این یه تو وصل میشه، هم جهت وکتور تغییر میکنه و هم اندازه ساعت 3 4 7 سانتی نشه، این 5 سانتی متر یا 6 سانتی متر شوه و هم جهت تغییر میکنه. این را حاصل جمع وکتورها میگم. باز ما یادآوری میکنم وکتورهایی که هم جهت و موازی جمع میشه، وکتورهایی که مخالف جهت و موازی منفی میشه، وکتورهایی که موازی نیستن. از این خاطر این وکتورها را باز ما موصله میگیریم، یعنی حاصل جمعش را میگیریم، به این شکل یک قانون موجوده. این قانون در اینجا حاکم است، این قانون در اینجا حاکم است، چون کمره هایی که شما برش قرار دادین، او کمره ها حاصل جمع همه وکتورها را میگیره، یک وکتور را ثبت میکنه. حال ما شما میگیم به وکتوری که مربوط به زینات میشه، این را میخوانیم.